درود بر شما، وقت بخیر و این درس هم خوش آمدین. در این درس قرار است که ما راجع به Conditional Formatting صحبت کنیم. ببینید Conditional Formatting در صورت یک بحثی است که در اینجا شما معمولا در بحث محاسبات ازش استفاده میکنیم و خیلی استفاده جالب داره. در این ویدیو میخوایم این بخش را تشریح کنیم. بخش اولی که در اینجا داریم، ببینید اینجا ما نمبرهای مختلف داریم. وقتی بخوایم از این نمبرها مثلا میگیم که یک تعداد نمبری که مثلا بزرگتر از فلان نمبر باشه ما میخوایم هایلایت باشه، ما میخوایم به فلان رنگ باشه، مثلا به جهتی که جلب توجه شه و این کارا میخوایم بکنیم. مثلا میگم که نمبرهایی که مثلا بزرگتر از 2000 هست، یعنی greater than باشه، بزرگتر از او میگم رنگش زرد بکن. خب این کار برای ما میکنم. ببین چیز نمبرهایی که بالاتر از اون 2000 هست برای ما عین این کارا کرده. خب دیگه چیز کرده میتونیم در اینجا یه چیز دیگه هم وجود داره. فرض بگیریم که این نمبر بالات عادی هسته ولی ما میخوایم که این بار نمبرهایی رو ببینیم پایین تر از 2000 باشه. مثلا اینجا 2000 رو میگیم نمبرهایی که پایین تر از 2000 هسته اینجا ما میتونیم خودمون کاستم هم بکنیم. میگیم این نمبر هم بولد باشه، هم ایتالیک باشه، بولد ایتالیک باشه و بر علاوه از او این نمبرها به رنگ سبز نشانه باشه. این کار بعدم روش میشه. خب میبینید این نمبرها که کوچکتر هست 2000 هست، هم این کار شده، هم بولد است، هم ایتالیک است و در عین حال رنگشان هم سبز است. این دوتا استفاده که در اول از این میبینیم، هایلایت میگذاریم، این بخش هایلایت است، این کار میکنیم. در اینجا ببینید مثلا در بخش ایج ما سن مختلف داریم، از مثلا 15 سال تا 40 سال ما در اینجا داریم. در اینجا میگم اگر سنی که مثلا اگر سن وسط در نظر بگیریم، میگیم سن که وسط 20 سال و 30 سال باشه، یعنی کسایی که بین همین سنین وجود داشته باشن، خب اینا رو باید چیکار کنیم؟ اینا رو میگیم مثلا لایت ریت فیلم کنیم، اما چشم به سرخ باشه. دقیقا نمیکار میکنم. ببین 25 22 و 22 اینا سنینی هستن که دقیقا در بین 20 و 30 واقع شده که میتونیم از اینا استفاده کنیم. در بحث دیگهش equal to هست. مثلا بعضی وقتا شما در نظر بگیریم ما دو تا خانه رو جمع میکنیم. مثلا اینجا یک عدد داریم 23 و اینجا عدد داریم 45. در نظر داریم اینجا عدد 30 و اینجا عدد داریم 60. در اینجا عدد داریم مثلا 60 و اینجا عدد داریم 40. و این ترتیب تعداد نمبر رو ما وارد میکنیم تا اینکه متوجه باشیم. به این ترتیب حالا این تعداد نمبر هست. خب ما مثلا میخوایم این را با هم جمع کنیم. حالا که جهت جمع کردنی مثلا کار ساده وجود داره، اوی هستی که شما علامت مساوی رو میگذاریم در اینجا خانه که وقتی زدین علامت مساوی رو میگذاریم، وقتی این خانه رو زدین علامت جمع را وارد میکنید و بعد این خانه دیگر هم وارد میکنید. این خودکار خودش میکنه جمع میکنه. حالا این رو میتونیم به این طرف هم بکشیم و همی برخورد با خانه این طرف هم شد. خب این داستان چی هست؟ داستانی هستم در اینجا میگیم اگر عدد مساوی به فلان عدد باشه equal to something باشه، اینو چیکار کنیم؟ مثلا میگیم عددی که مساوی باشه به 100، یعنی عددی که به 100 مساوی باشه فلان کار. مثلا این عدد را لایت ریت بکن، از این علامت میذاریم. ببینید اینجا سرخ شده دو تا عدد 100. و همین ترتیب شما میتونید در محاسبات different استفاده کرده بریم و از استفاده کنیم. خب پس استفاده سیامی را هم دانستیم که در اینجا بوده. به سمت بعدیش میریم. سمت بعدی به خاطر متن هست، تکست هست. خب بریم از اینجا مثلا اینجا انتخاب میکنیم، میریم به سمت اینجا و از اینجا تکست. میگم در تکست که مثلا نام علی باشه، این تکست علی را رنگش را مثلا شما اگه لیست داریم در اینجا، میگم تکست علی را بولد بکن و از اینجا هم یک رنگ سبز برش بگذار و از این کار. خب شما حالا میبینید در اینجا چیزی که علی نام هست در اینجا همین کار شده، همین معامله با او صورت گرفته.
خب چیز دیگری هم در اینجا داریم. بله بریم در اینجا بحث دوم، بحث متن هسته. خب در اینجا مثلا تاریخ در نظر بگیرید، چند هفته مثلا در اینجا باشه، از تاریخ امروز خودش حساب کرده میره. مثلا این دقیقاً من در اینجا جدول تاریخ ندارم، اگر باشه همین کار رو براتون میکنم. این چی هست؟ مثلا ما میگیم کاری که دیروز اتفاق افتاد با تاریخ دیروز، کاری که پریروز، یک هفته قبل، یک سال قبل، یک ماه قبل شده، اگر تاریخ شده مقابل داشته باشیم ما انتخاب میکنم. مثلا میگم چیزی که در هفته گذشته باشه، در اینجا اتفاق افتاده باشه، اینجا چیکار کنیم؟ red بوردرش حساب میکنیم در اینجا. و اگر اینجا جدول تاریخ وارد میداشتیم دقیقاً این کار رو میکردیم که متاسفانه حالا تاریخ وارد نداریم، باید این کار میکردیم در اولش. و چیز دیگری هم داریم در این بخش، اون بخش دوپلیکیت ولیو هست. این به کجا بدت میخوره؟ مثلا زمان شما میبینید یک تعداد نامه هست در اینجا وجود داره و این نامه تعدادش تکراری هست. خب دوپلیکیت ولیو برای ما دقیقاً همین کار میکنه. مثلا ما میگم نامه تکراری برای ما نشانه شود. خب دوپلیکیت ولیو چه کار میکنه؟ برای ما مثلا میگیم به این رنگ نشانی بگو برای ما دوپلیکیت ولیو، هر چیزی که تکرار باشه با هم نام اشاره میکنم. معلوم است که همینش تکرار هسته. چرا؟ بخاطر ببینیم اینجا یو هست، اینجا یو هست، اینجا یو هست، تکرار هست. اون چیزی که تکرار باشه میکنم. ما مثلا تغییر بدیم رنگش سیاه شد. چرا؟ بخاطر که تکرار هست. هر چی که تکرار باشه. ببین اینجا 4 نام است، ما 4 نام رو تکرار کرده رفتیم و از این خاطر این کار کرده. و اگر یک نام متفاوتی در وسط بگذاریم اون نام رنگش دیگه میشه. ولی اگر نام تکراری باشه دوباره همین نام رو وارد بکنیم در اینجا، پس امکان بر ما کنیم. مثلا به جای یو بگذاریم یم. خب ببینید رنگش سیاه میشه. یم از این بخش که بخش اولی بحث بود. اما در بحث دوم این را اجازه بدیم در ویدیوی بعدی خدمتتون تشریح کنم. موفق و مایل باشید.